بخش کلید نور هست و جناب عزت الله طارق استاد دانشگاه در این بخش با ما هستن، میپردازیم به پرسش هایی که از طرف شما عزیزان دریافت کردیم. اما قبل از اینکه بپردازیم به پرسش های دینی شما، ایمل جان از استاد یک سوال دارن. بله. صبح شما بخیر. سلام، صبح شما بخیر. استاد، بسیار خوش آمدید. سوال من نیست و سوال هموطنهای ماست. بله. که چند روز پیش رفته بودیم، دیشب نه پروز شب در یک عروسی بود، در یک محفل عروسی بود، تا اینکه مایک استاد نصب شود ما میخوایم اون قصه را بکنم. در محفل عروسی رفته بودیم و اونجا بعضی از کسای دیگه هستن که میخوان که اخلال بکنن محفل خوشی یک هموطن ما را. گفتن که حتما از استاد سوال بپرسین و آل برتون سلام دارم، صبحتان بخیر استاد و هموطنهای ما هم سلام تقدیمتان کردن. سلام خدمت شما و خدمت همه بینده های عزیز، امیدوارم هفته خوش آغاز کرده باشید. انشالله. بسیار خوش آمدید. زنده باش، تشکر. گاهی وقتا بعضی چیزهای کوچک فراموش آدم میشنه. گاهی وقتا چیزهای بزرگ فراموش. بله. ولی دیشب پری روز شب با یک محفل روسی رفته بودیم و اونجا یک فرد بود که امی محفل خوشی را میخواست که اخلال بکنه، از بین ببرم. و او هم سر امی مهری دختر که بله. مثلا 20 لک باشه، 10 لک باشه، 15 لک. خب بالاخره من یک جای میرم، من فایلیست باز یک کس دیگر هم همراه خود میگیرم تو فایلی بشه. بالاخره یادم پرسان کردن که چیکار هستی، گفت من رفیق فلانیستم و مرا دعوت کردن آمدم. در رابطه با اینجا چنه میزدن. خواستم در این رابطه هم سوالی بپرسم که مهریه و تویانه دختر چقدر باید باشه؟ خب بسم الله الرحمن الرحیم، ما در محفل عروسی یا در نکاح شرعی دو مورد است. یکی که مسئله پول مطرح میشه، حتی سه مورد مسئله جهیزی هم است که مطرح میشه. یکی مهر است که در مقابل عقد نکاح به وجود میاد که طرف مقابل، یعنی حق محض خانم است که در مقابل شوهر عقد نکاح میکنن، شوهر در مقابلش سه حق به خانم میپردازه که مهریه است که پول نقد است میپردازه که معمولا فقها نظر دارن که طلا باشه خوبتر است. دوم سکنات که خانه را برش آماده میکنه با تمام ملحقاتش. سیم نفقه است که خوراک است با تمام ملحقاتش، فرش و ظرف همیشه شامل میشه که سی حقه با مجرد عقد نکاح خانم پیدا میکنه و مکلفت های شوهر است که برش بپردازه. اندازه مهر هیچ مشخص نشده در شریعت اسلام، هر قدری که دختر راضی شد، دلش به کم راضی شد، دلش به زیاد. اگرچه فقه های احناف میگن عدد در همه شرعی باید کم نباشه که حدود 1300 تا 1400 افغانی میشه. بله. اما دیگر فقه های دیگر مذاهب میگن حالا مهم نیست که هرچه باشه، میشه به یک انگشتر، به یک چیزای عادی هم که باشه، یا به تعلیم یک قرآن کریم یک مورد دیگه مهر خود دختر تعیین میکنه، مشخص وجود نداره. یا نظر به تغییرات در زمان هم میشه؟ بله. خب او اختیار دختر است که چند میگه چقدر مهری خود قبول میکنه. ایجاب قبول است عقد نکاس، عقد معاملات داریم، یک نفر موتر خود مفروشه، هر چقدر قیمت مفروشه او اختیار خودش است. پس وقتی که دختر عقد قرارداد میکنه، ما زیر یک چتر زندگی میکنه عمر شوهر خود، این طرف قرارداد یک طرف دختر است، یک طرف پسر است. اینا وقتی ایجاب قبول میکنن هر قدری که مهر دختر راضی باشه. اما پیامبر هم تشویق کرده اگر مهر سبک باشه خوبتر است، یعنی سفارش کرده، نگفته که باید کم باشه. حالا چون در حق محض حق مدنی دختر است، در او پیامبر هم مداخله نمیکنه، شریعت هم مداخله نمیکنه، هر طوری که راضی شد میمونه. مسئله تویانه در شریعت اسلام اصلا وجود نداره و نباید هم باشه. یکی مسئله جهیزی است که چون حق سکنا داره، حق نفقه داره دختر، به خاطر لباسش و به خاطر زیر زیور خانهش و فرشش چیزا را باید مطابق میل دختر گرفته شود. خب در افغانستان یک مشکل است که دختر همراه نامزد خود نمیره که چیزا را خوش کنه. از این جهت هم مصرف مثلا 2 لک 3 لک دختر میگه برای ما رای که خودش به همراه فامیل خود میره خوش میکنه، با روز تقجمی انتقالش میتن و اینا که پس مونتا از این طریق نان میخورن، یک مقدار رایش دورتر کردین. اگر خود دختر نکاح کرده باشه خودش بره خوش کردگی، خب از وقت جور میکنه خانه خود. اما مسئله شیربه ها کاملا حرام است که خوار چه پدر دختر یا برادر دختر یک مقدار پول را میگیرن، این کاملا ناروا است، جایگاهی در شریعت اسلام نداره. خب یک مشکلی که در عرف ما وجود داره، اینجا دختر وکیل میگیره از خود که وکیلش مهرش برش تعیین کنه. خب بعض وقت وکیلای استاندارد میگیرن، معیاری میباشه وکیلایشان. خب صحبت هم میکنن، چانه‌زنی هم میکنن، بسیار با تفاهم حل میکنن. مشکل که هر دو طرف باج شدیده، مخارج بچه را دیده، اونم قدر سرش باج میمونن که مشکل نیست.
گاهی وقت کسای دیگری که مثل شما ذکر کرده اصلا طرف قضیه نمی باشن، طرف عقل نمی باشن، مداخله میکنن در امورات مردم و خب گاهی وقت نیت خراب دارن، میخوان که مجلس به خرابی بکشانن، گاهی وقت هم سادگری دارن یا سبک مغزی دارن که مداخله میکنن در امورات دیگرا، که پیامبر صلی الله علیه و سلم امر که منع کرده، گفته که ده مالا یوری بک لا ما یوری بک، چیزی که با تو ارتباط نمیگیره بگذارش، بله، با چیزی خدا پیوند بده، با چیزی خدا مصروف بساز که با تو ارتباط میگیره. ما در هر کار حق مداخله را نداریم، ولی که میبینیمش که چه عمل انجام صورت میگیره، خب حل از میشه. حتی تنها در مورد خیری که کار خیر میباشه میبینیم که یک نفر اشتباه میکنه و مشکل مواجه میشه، یک مشوره نیک میده میشه. اما در هر مورد مداخله کنیم با ما ارتباط نمیگیره و ایره پیامبر صلی الله علیه و سلم اکیدا منع کرده و این دلالت به سبک مغزی و ساده لوحی یک شخص میکنه که در خود در محفل کسی دیگر بره، بازدهی محفل، محفل به مشکل مواجه کنه، به بنبست مواجه کنه، این مشکل خود او شخص است. حتی میشه که ساعتها هم نکات طول میکشه. بله، این خود یک مشکل کلان همی است. یا یکی این که طول میکشه که از مشکلات عرف خود ماست. مثلا دختر و بچه میرن خرید میکنن، حالا بازار لیسه مریم میرن، اما در عقد نکاح حاضر نمیشه، وکیل میگیره. حالا خود دختر و بچه در عقد نکاح حاضر باشه، در مقابل دو تا شاهدین، در مقابل کسی که نکاح را بسته میکنه، بسیار ساده میتونن مشکل خود حل کنن. شاید هم در حدود 3 دقیقه، نهایتش 5 دقیقه که دختر میگه نه قم مهر میگیرم، بچه که توانایش داشت میگه نه داشت اینا قم مهر میتم، تمام میشه. اما مشکل کلان اینجا است که خود عروس اشتراک نمیکنه در مجلس نکاح. در مجلس نکاح اگر شما متوجه باشی که وقتی مجلس نکاح میشه من امروز سفیدا و بزرگا کلانا را جمع میکنن، خب خود به خود یک مشکل خلق میکنه که از عروسی از بین 10 نفر یک نفر را بکش برن که مجلس نکاح، اوجا بازوجا به درازا میکشه و این موضوع مطرح میشه. حالا اگر بسیار مهم نیست 4 نفر بشونن، 2 نفر بشینه و نفر هم که نکاح را بسته میکنه در حضور از او باشن، مهر خود تعیین میکنن، بسیار واضح، روشن، ساده و چقدر معجل باشه، چقدر معجل باشه او هم تعیین میشه. نکاح که تمام شد، نکاح را اعلان کنند که نکاح بسته شد. نیاز نیست که یک 20 نفر بیا، 20 نفر از جنگل جرگ مورا باشن، بس لایما و بیان یک گفتمان هم اونجا مطرح کنن و صحبت باشه و باید طلا باشه، طلا باشه، پیسه باشه، حقه باشه، حقه باشه، برای فلانی بخشید، برای فلانی، خود به خود مجلس نکاح موضوع مهمی است که دو فرد فقط راضی باشن، عروس بله، داماد دو فرد راضی باشه، عروس داماد و اگر اینها مباشر باشن به یکی دیگر بینن بسیار زود حل میشه. اما این وکیل میگیره، او هم وکیل میگیره، وکیل هم مطابق طبع خود مجلس اداره میکنن و این هم ناگزیر است که احترام از وارا بکنه، پس میشه مشکل به مشکل مواجه. بریم به طرف سوالات رو ببینیم که این هفته سوالات شما چی هست و میخوایم سوالاتتان مطرح بکنیم. بله، جناب سیف الدین گفتن که سوال که از استاد که به شوهر دادن زن به اجبار و او هم به سن کم چه گناهی داره در اسلام؟ خب اولا که به اجبار نکاح کردن، نکاح منعقد نمیشه، نکاح اصلا واقع نمیشه. چرا؟ نکاح به اساس رضایت طرفین است و رضایت هم چون رضایت محل قلبش، محلش قلب است، آدم نمیفهمه کی راضی است کی نیست، و اگر جبران باشه چه برسه که حتما راضی نبوده باشه. حالا اگر جبران راضی میسازنش که بازم راضی ساختش، اما اگر راضی نمی باشه نکاحش اصلا منعقد نشده. اما اگر جبران یا نکراهن رضایت میکنه، رضایت در زبان می باشه که معنا نداره دیگه. بزرگترین گناه همی است که این چی شده، نکاحش اصلا به وجود به وقوع نپیوسته و این حق کسی نداره. مثل که یک دختر پیش پیامبر علیه السلام آمد که مرا پدرم به زور به نکاح میته، به کسی به نکاح میته که او را من اصلا خوش ندارم، میشه بچه کاکای من است و او آدم اجتماعی مطابق معیار اجتماع نیست، مثل به فعلا بگیم پدری است مثلا. پیامبر علیه السلام پدرش خواست، گفت که این حق تو نداری که نکاح کنه، پس ات نکاح ازی به او واقع نمیشه. دختر وقتی که خب پدر خدا در اینجا در این مورد فهماند، باز گفت یا رسول الله مطابق میل پدرم ازدواج میکنم، صرف همه قمه خواستم شکایت کنم پیش شما که پدرها را بفهمانم که صلاحیت ندارن که دخترها را به شوهر بتن مگر بر رضایت خودشان. بینن رضایتش در او رکن نکاس که باید رکن است، اگر رضایت نداشته باشه نکاه نیست. اما اگر جبران او را راضی میسازه، این هم یکی از گناهایی است که در حق یک کس مداخله کرده، مانده زمین کسی را غصب کرده باشه، سلب آزادی کرده، بنان گناه کبیره است، مرتکب میشه. و اگر رضایت باز پیدا کنه، باز نکاحشان صحیح است، در غیر از اون نکاحشان هم صحیح نیست. بله، و دوست بعدی ما هم گفته آیا بدون دستیار یا لنگی گفته نماز میشه کسایی که نماز میتن مثلا امام هستن؟
چون یک هفته چند هفته پیش هم بس کرده بودیم در لنگی که اصلا مهم هم نیست و این رقم لنگی که ما شما میذاریم یا عرف افغانی است نه لنگی نه. که پیامبر بزرگ اسلام میذارد صلی الله علیه وسلم پیامبر بزرگ اسلام لنگی میذارد معمولا دو شف میباش گاهی وقت شف شم در پوز خود میپیچاندش که او معنای ادره میده که وقت سفر میبوده سر خود میپیچاندن و بینی خدا بسته میکند او هم از اینکه پوز خود میپیچاندن معنای سفر میداد تا باز روایت که امیر اقامه یک پیامبر هم لنگی میذارد حالا پیامبر هم مثلا کلاه زری هم میپوشید پیامبر هم سر لچ هم گشته پیامبر هم کلاکای عادی هم بوده پیامبر علیه السلام چادر عادی هم پوشید یک چادر در سر خود میگیرن که مثل حال عرب و چادر در سر خود میگیرن پس نماز با سر لچ هم میشه اشکال نداره و با لنگی هم اگر میگیریم ما با وقار معلوم میشیم تو سنت نیست که باید لنگی سنت بوده باشه که با همین شکلی که ما با اون شکلی که پیامبر علیه السلام لنگی میزده معمولا نالم افریقایی و سودانی همون رقم میزنن لنگی خاص خود دارن که به اون شکل میزنن منتها به این شکل که ما میدیم به این شکل پیامبر هم لنگی نزده جالب هم که باز دوستان میگن لنگی سنت است میزنن و از ابریشم استفاده میکنن در حالی که پیامبر ابریشم هم نکرده اما در اون لنگی استفاده میکنن به اون مواد ابریشم یا خود ابریشم کار بشده باشه مسئله دوم است که باز دانشمندا که را سنت گفتین سنت هم خیر که گفتین که لازم است برای امام به خاطر از اینکه امام با وقار معلوم شوه بله نسبت به دیگرا وقتی که دیده میشه وقت نماز دادم میگه با وقار و سنگین معلوم میشه و خود نظر دانشمند است که کسی که پشت کسی نماز میخوانه احساس بزرگی برش کنه بله. اما میگن اگر سلوج باشه وی باشه شاید برش مناسب بله. نبوده باشه و اصل موضوعی که اصل این همی ال لباسی را که کسی نماز میخوانه خداوند جل تعالی تو گفته زینت تان در وقت نماز اختیار کنی زینت برای هر شخص فرق میکنه یک آدم روحانی لنگی برش زینتش است بله. اما شاید برای یک دکتر دریشی زینت نتیجه بوده باشه پس اگر یک دکتر با دریشی نماز میخوانه بسیار نمازش با وقار سنگین میه اما اگر یک روحانی با لنگی میخوانه نمازش با وقار منظم میه بنان با یک روحانی لنگی لباس روحانیت خوب است در نماز خواندن برای دیگر هم اموی که زینتش در نظر گرفته شد میپردازیم به پرسش بعدی که زبیر همنوا گفته که آیا ای که دندان ما خراب میشه و دندان میشونیم آیا کدام گناه یا حکم در اسلام داره یا خیر خیلی کوتاه بپردازیم خب دندان که مشکل دیگر نداره باید هر مرضی که داشته باشیم تداوی کنیمش اصلا سوال از شاید بوده باشه که دندان پر میکنیم یا پوش میتیم وضو میشه یا نمیشه خب از باب ضرورت است وقتی که وضو کردگی دندان خود پر کنن پس همون حکم میگیره که یا پوش میکنه با وضو که بوده باشد پوشش کنه بنان اگر که به وضو شد یا غسل میکرد دیگه نیاز به ششتن از این نداره بله و دوست بعدی ما در رابطه با بدعا کردن و پدر و مادر گفتن که بعضی از شانه هستن که میگن برو بچه ایج روی خوبی را نبینی و امثال اینا دعای بد میکنن برای فرزندان خود گفته در این رابطه دعای بد از پدر مادر دعای بد از دیگه ای گفتن میشه که قار بود خوش بود خفه بود معمولا در وقت خفگی میشه خفگی اگر دعای بد هم نکنه پدر مادر خود به خود به شکل اوتومات او چی میشه دلش هم دعا میکنه اجابت میشه از این جهت است که باز دانشمندا میگم اگر من زن پدر مادر آزرده میشه معنای حق است هیچ که نگویم بنان اگر پدر مادر دعای بد میکنه دعای بدش مستجاب میشه قبول میشه و پیامبر علیه السلام گفته که اگر حتی قرآن کریم گفته که پدر مادرتان اطاعت کنید در هر مورد بله. اگر شما را امر به نافرمانی خود الله کرد اطاعتش چی احترامش کنید ولی اطاعتش نکنید در این مورد بنان اطاعتش لازم است بدعاش بدعا است و امیدوار هستم که پدر مادر و والدین متوجه بوده باشن که گاهی وقت عصبانی میشن بعد دعا میکنن بعد دعاشان اجابت میشه بله. یعنی در مقابل اولادشان چون اولادشان توت جگرشان است جزء بدنشان است و خیلی زحمت میکشیده باشن در برای جایگاه بسیار بلند دارن مگر اینکه به کار ناروا عمل کرده باشند اگر در هر صورت در کار روا اطاعت از والا لازم است و اجابت دعا می باشد بله جناب بشیر گفتن توقف نمودن اولاد از نگاه اسلام چه حکم داره توقف نمودن اولاد دو سه حالت خدا داره اگر در حالت عادی باشه ناجایز است باید اولاد مثلا توان تربیش داره توان مالیش داره دیگه هیچ مشکلی وجود نداره این ناجایز است بنان باید اولاد داشته باشد چون یکی از اهداف زیست مسلمان هم است که تا این نسلش است ادامه نسلش است که مورد محافظت قرار میگیره اما اگر این اولاد یا مثلا که زیاد شده بود از کنترل تربیش با زهد تربیش بیرون برآمده نمیتونست یا مصارف اقتصادیش نمیتونست باز در این صورت اونها میتونن که محدود بسازنش که
یعنی حساب کرده شده بسازنش، هر چیز به حسابی بسازنش که مثلا 3 تا میخوان 4 تا میخوان مطابق با تربیت کردنش سالم تربیت به جامعه تقدیمش کنن و او را سالم بزرگ بسازنش. باز در صورت اگر توانایی داشته باشن شوقی کار نمیکنن و گناهکار هستن، اما در صورت ضرورت بوده باشه محدود میسازنش، کاملا قطع نمیسازنش، محدود میسازنش، او باز اشکال نداره به اساس تقسیم خود خود تعیین میکنن که چقدر میتونن از خودش برآمد از خود تربیتش و چقدر نمیتونن. اما اینکه اکثرا اگر طفل بیاریم و بیاریم نتونیم کنترلش کرده، نتونیم تربیتش کرده، و پیامبر هم که تشویق کرده که ما امت ما زیاد باشه، امت پیامبر زیاد باشه، نه لجارا، بازوی لجارا که امت پیامبر نمیشن. دو زگه به بار بیاره، رهزن به بار بیاره که خب بار دوش جامعه میشه، جامعه رو به مشکل مواجه میشه، نه تنها امت پیامبر زیاد میکنه بلکه دشمنای پیامبر زیاد میکنه. بنان در صورت توانایی تربیش با مو اندازه داشته باشن که تربیت کردهش میتونن سالم به بار میاره، نه از زیاد. بله، پیمان کویسونی در رابطه با دزدی گفته بود، اگر وقت داشته باشیم سوال مطرح بکنیم. بله، در رابطه با ازی بود، گفت یک چیز میخریم ما و وقتی که میخریم بعدا میفهمیم که این مال مال دزدی بود. گفته در این رابطه میخوایم که نظر استاد بپرسیم. مال دزدی را اگر فهمیده باشیم که خریده باشیم ناجایز است. نفهمیده که میخریم مسئولیت نداریم، اما وقتی مثلا یک سال بعد میفهمیم که دزدی است، اگر چه هلاک نشده بود پیش ما، از بین نرفته بود، پس مستردش میکنیم. برای زو یا برای مال دوزی باشه، برای صاحب اصلیش مسترد میکنیم، پیسه خود میگیریم. چون ما که وقتی ایجاب قبول میکنیم، پول میپردازیم در مقابل جنس صحیح هم میگیریم، جنس محترم هم میگیریم. اگر جنس محترم نباشه، مال دوزی که مال محترم نیست. دو مشکل کلان به وجود میاد، یکی که مال محترم نیست، دوم که ما عملا امرای دوز همکاری کردیم. مثلا در بعضی کشورها قانون جزاش سخت‌تر گرفته که کسی مال دزدی را میگیره از خود دزد کرده، کسی که خریده او را به سال مجازات سنگین میکنه. تو سبب شدی که دزد تانس عرضه کنش. اگر تو تقاضای تو نمی بود، تو عرضه کرده نمی تانس، چرا یک چیز را دزدی کنه؟ بنان هم گناه داره و هم همکاری شده، مجازات هم میشه مطابق قانون. پس سعی تلاش بگیره کسی که مال را که میخره کمی قیمت تر بخره، مطابق مهم مال صحیح را بخره. حالا ما و شما یک مشکل کلان در فرهنگ خود ما هست، بین اجتماع ما، سعی میکنیم مال دزیر بخریم تا ارزان تر بوده باشه، و این از لحاظ شرعی کاملا من است. امیدوار هستم که از مسائل قانونی هم یک مقدار دقت صورت بگیره که هر چیزی که اسناد خرید و اسناد فروش نداشت، کسی نباید تو را بخرد از روی بازار. کسی باید مثلا شما بری پیش پول خشتی، موبایل از بسیار ارزان کلگی میفهمه موبایل دزیست، اما میرن میخرنش. پس این ناجایز نارواز با دو زمکاری کردن است، با دو زمکاری کردن هم مجازات شریکش میشه. حتی مطرح بدون اسناد هم مطرح بدون اسناد هم مطرح دوزی را خب یکی بدون اسناد است که میرن اسناد برش تهیه میکنن که یکی دوزی نمی باشه، اما دوزی اگر می بوده باشه که او باز نگمرک میشه و نه هیچ مورد خود از خود نمی داشته باشه. پس شراکت ای است، تشویق کردن است، همکاری است که با مقوله ما شما داریم، با دوز دانجوال گرفتن است. بله، رمضان هم نزدیک است. بله. و دوست بعدی ما گفته که در ماه مبارک رمضان معاینات خون داشته باشی، آیا روزه باطل میشه یا نه؟ نه، معاینات خون در ماه مبارک رمضان مشکل نداره. و حتی در معاینه اندوسکوپی هم در گذشته فقها میگفتن اگر چیزی از حلق پایین بره، بله، هنوز رابطهش بیرون باشه، روزه نمیشکنه. مثلا در وقت مثال میدادن که ما اگر یک جواری را در یک تار بسته کنیم بندازیم، یک دانه جواری را یا دانه گندم، هنوز تار رس ما باشه و دمیده ما بره، چون استقرار پیدا نکرده روزه نمیشکنه. هرگاه تار قطع شد تو که استقرار پیدا کرد روزه میشکنه. در وقت موضوع قدر مطرح نبود. حالا معاینه اندوسکوپی هم رقم است که کامرا را داخل میده میکنه، چون میده باید خالی باشه. باز به نظر فقه های احناف در او روزه نمیشکنه، در خون گرفتن هم روزه نمیشکنه، اما اگر چیزی را در حلقش مندازه او استقرار پیدا میکنه، باز در او روزه میشکنه. بله. و نیامت هم سلام وقت بخیری تقدیم کردن، گفتن علت جنگ چی بوده میتونه؟ علت جنگ سفین چی بوده میتونه؟ خب ما میگیم علت جنگ خو اصاب خرابی میباشه. او جنگ را که مقاید ساخت توصیفش کرد، تو را گاهی وقت در عبارات سفین میگوشه و گاهی وقت سفین میگوشه. او جنگی است که بین حضرت علی و حضرت عایشه صدیقه رخ داد. ماجرایش هم که بسیار طولانی است، قضیه خب مختصر میکنیم که
کودتاچه که حضرت عثمان بالای حضرت عثمان کودتا کرده بودند، اونها به طرف عراق فرار کردند. حضرت عایشه صدیقه با یک لشکر انبوه رفت به گرفتاری از اونها که با در مقابل با حضرت علی مواجه شد که حضرت علی گفتشان شما امره ما بیه که تا ما باغات و اونها را مجازات کنیم. اونها در اینجا به یک بحث اجتهادی شد که اونها گفتن اول واره بده که ما تسلیم چی بیعت میکنیم. بین این موضوع بین از اونها جنگ در گرفت که یک قصه است که حدود تقریبا اگر ما صحبت کنیم از صبح تا بیگا تا که به عمق قضیه برسیم. در غیر از او میتونم اگر گفته که به خاطر گرفتن قاتل حضرت عثمان جنگ صورت گرفت، اتفاقی رخ داد بین حضرت علی رضی الله تعالی عنه و بین حضرت عایشه صدیقه که در لشکری که حضرت عایشه صدیقه بوده. بله، بسیار تشکر استاد، خوش آمدین. ما وقفه خواهد گرفتیم.